با فرارسیدن فصل تیرماه و تیلارنگ شدن طبیعت، شماره خواهشمندان رفتن به سیر و سیاحت نیز زیاد می‌گردد. بخصوص نفرانی که دوستدار فصل تیرماه هستند، کوشش می‌کنند به گوشه‌های دوری طبیعت رفته از طبیعت تیرماه زرین و البته میوه‌های خوش‌لذت درختان خودروی کوهسار کامشری نمایند. فرارسیدن وقت پختن میوه‌ها نیز یک سبب دیگری اوج تازه گرفتن سیاحت سیاحان میباشد که در خط‌سیر نوبتی سیاحت ورزشی ما به مشاهده رسید. امروز مکانی را که ما برای سیاحت ورزشی خود انتخاب کردیم، میانی سیاحان با نام عجایب و طبیعت ناتکرارش خیلی شهرت دارد. کوه پریان در دوردستترین نقطه دره قره‌طاغ در بلندی بیشتر از 2000 متر قرار گرفته است. همین طور چون همیشگی خط‌سیر ما صبح بروقت از پایتخت مملکت شهر دوشنبه به راه برآمده جانب دره آوازدار و زیبای قره‌طاغ راه پیش گرفت. در این سیاحت ما را 9 نفر سیاحان از داخل و خارج مملکت و 2 نفر راهبلدان همراهی میکنند. یادآور میشویم که برنامه نوبتی سیاحی ورزشی در همکاری با شرکت سیاحی وطنی دورگرد تهیه میگردد. پس از رسیدن به آخرین دهه قره‌طاغ، حکیمی همگان از نقلیات فرآمده اینک برای آغاز سیاحت پیاده‌گردی آمادگی می‌گرفتند. به همگان از طرف راهبلدان آب و اسودست‌های سیاحی تقسیم کرده شد. سپس راهبلدی خط‌سیر سروش به اهل گروه درباره چگونه جریان گرفتن خط‌سیر معلومات داده قاعده‌های عادی‌ترین گشت و گذار در کوه و صحرا را فهمانیدند. بینندگان عزیز، اینک پس از طی نمودن بیشتر از 70 کیلومتر راه از شهر دوشنبه آمدیم به دره قره‌طاغ، انیخترش به دهه حکیمی. اینجا نقطه آغاز خط‌سیر امروزه پیاده‌گردی سیاحت ورزشی ما است و ما اکنون ضرور است که بیشتر از 8 کیلومتر راه را پیاده طی نموده تا به کوه پریان برسیم. در این سیاحت ما رو سیاحان از داخل و خارج مملکت همراهی میکنند. شما نیز بینندگان عزیز ما رو به این برنامه همراه باشید. مهربان. همین طور سیاحت پیاده‌گردی ما با گذشتن از بالای این کوپروک لرزانک چوبین آغاز یافت. تیرماه در کوهستان یک فصل خاص است. هر یک برگ که با رنگ طلایی و سرخش در شاخ درختان و یا در زمین به چشم می رسد، طبیعت کوهی را به یک آثارخانه زنده و جالب تبدیل می دهد. از پهلوی دریای قره‌طاغ و کوههای بلند گذر کرده، منظره های اطراف هر زمان تغییر می یابند. همراهانمان مدام کوشش می کردند در این برابر هر یک گوشه جالب و زیبای طبیعت را عکس بگیرند. هر یک رسم یک خط خاطره نادر است. جالبیت دیگری سیاحت پیاده‌گردی ما این گذشتن از میان صحرای کشاد اندرون کوههای آسمانبوس است که هنوز هم سبزپوش بودند. آب دریا و جویه‌های از بالای کوه‌ها جاری می‌شده، همان با نیروی بزرگ جانبخش خود میسه و درختان اطراف خود را سبز نگاه می‌داشتند. باد و هوای تیرماه که دائما تغییر یابنده است، ما را کمی در تشویش انداخته بود که مبادا باران به باریدن شروع کند. هرچند با خود بارانی هم گرفته بودیم، لیکن خوشبختانه باد و هوا کشاده شد و اینک نور آفتاب تمام دشت و صحرا و کوه‌ها را به آغوش خود گرفت. با توفیل آن باشد منظره های طبیعت سبز بازدردی آمیخته شده جالب به نظر می نمودند. این منظره ها رو بینید. واقعا فصل تیرماه باز با خود مخصوصیت های خاص خود رو دارد که میتوان در این موسم نیز سیاحت های ورزشی و حتی آبی و قایقرانی را نیز به راه ماند. درخت‌های سوزنبرگ در پهلوی درختان کمبرگ و زرد شده
با رنگ سبز تیره‌شان به این منظره کوهسار جالبیت خاصه می‌بخشد. دریای قره‌طاق همانو در کنار راه با آواز شیرین خاموشانه جاری است و جلوی کبود آبش در زیر نور آفتاب مثل آینه شیشگی نمایان می‌شود. راه ناهموار از میان سنگ‌ها می‌گذرد که گویا طبیعت آن را برای قدم‌های احتیاطکارانه سیاحان آماده کرده است. این راه با هر یک گردش و پیچ در پیچی خود سیاحت را به یک سنجش واقعی تبدیل می‌دهد، اما منظره‌های اطراف سزاوار تمام تلاش‌ها و قدم‌های دشوار می‌باشند. باز هم سیاحان در هر یک گوشه این زیبایی ایستاده عکس‌های خاطره‌ای می‌گیرند. به این منظره نگرید. خیلی منظره آشناست. این یک گوشه طبیعت ایدئالی است که گویا کیهاست به یک اثر جالب رسامی تبدیل یافته باشد. ولی اینک شما پیش روی خود محصول معماری ناتکرار و نفیس طبیعت را مشاهده می‌کنید که واقعاً هم دلخواست. در ادامه راه ما از بالای پل‌های چوبین و جوی‌های کنارشان میسزار، رمه گوسفندان دهمرده‌ها و درختان میوه دهنده گذشته به سیاحت ما جالبیت خاصه می‌بخشید. البته هر آن چیزی را که ما در سیاحت امروزه خود می‌دیدیم و عکس برداری می‌کردیم، شوق و ذوق سیاحت کردن و محبت ما را به طبیعت دوچند می‌گردانید. اینجا چندی از همراهانمان خود شیندند تا وقتی به کولی پریان برسیم از آن برای اهل گروه افشوره طبیعی تیار کنند. البته هنگام سیاحت افتادن و برخاستن طبیعی است و همراهانمان چندی از خاطره‌هایشان را در این میان نقل کردند که بسیارشان حالت‌های جالب و خنده‌آور بودند. زمین می‌فهمم، سنوبورد نمی‌بندم، با پولش یک پوچه می‌خمیمونه رنگ اسکیت بورد. این خیلی کارا میرم. تو بچه‌ها نکن همون کارتا نکوزی می‌غلطی گفتم. ما هم خیلی ترک رفتم یکی غلطی داد. می‌غلطم سنوبورد میره و پایون. انا که عقبش تا سنوبورد پیدا کردگی. پایون رفتگی موردن از پای سنوبورد دویدم. افکاری کردگی شرموش بعد یعنی گفتم من دیگر دوباره این کارو نمی‌کنم. بینندگان عزیز، یادآور می‌شویم که پل دیگری معروف میانی سیاحان تیموردره نیز در همین منطقه جایگیر بوده. راهش نظر به کولی پریان نزدیکتر است و آن تخمین در بالای بلندی‌های همین کوه‌های طرف راست ما قرار دارد. کمی دیگر بالاتر رفته و از بالای آخرین کوپروک چوبین گذشته به نزد این درخت بزرگ چهارمغز رسیدیم. در سایه آن کمی استراحت کرده از میوه‌اش خوردیم. چهارمغز که به انسان قوه و نیرو میبخشد، پس از خوردنش ادامه راه برایمان آسانتر گردید و اینک صحبت ما همراهان من بعد چهارمغزخوران چند کیلومتر دیگر ادامه یافت. به هنگام راه رفتن و پیش رویتان نمایان شدن منظره های دیگری نظر ربا، البته کوشش میکنید که حداقل چند لحظه از راهگردی باز ایستاده خوبتر ذهن مانده تماشا کنید، علاوت برید، عکس برداری کنید و باز راه خود را ادامه دهید. به این گوشه طبیعت آمدن زمان البته توجه هر نفر و این سفیدارهای به هم پیچیده و بلند به خود جلب می نمایند. راه ما باز چند کیلومتر دیگر ادامه یافت. همین طور اینک نزدیک 4 ساعت می شود که ما در راهیم. نصف روزی شده بود و اکنون می بایست زیادتر از 2 کیلومتر بعد به کولی پریان برسیم. این دریای پرجوش و خروش را که در پایان می بینید از کولی پریان جاری شده می آید. فصل تیر ماه که هوا به سردشوی شروع می کند، آبشوی برف و پیریخ‌ها نیز کم می شود و طبیعی است که غذاگیری کل نیز کاهش یافته آبش کمتر می گردد. پس از یک گردش دیگر راه ما به طرف راست گشته نهایت به کولی پریان رسید. کولی پریان در خود اسرار بزرگ زیبایی و نفاست را نهان داشته است که همگان با یک دیدن که گویا پریروی را دیده باشند مفتون زیباییش می شوند و آن هم زیبایی عادی، زیبایی غیرعادی و دلفریب. خوش اینک بینندگان عزیز، ما نهایت رسیدیم به یکی از کلوهای واقعا هم خیلی آوازه‌دار میانی سیاحان داخل و خارجی مملکت
کولی پریان. طوری که میبینید این کل میانی کوههای آسمانبوسی در قرطاق جایگیر شده است و هر یک نفر سیاح و مهمان خارجی که به این کل تشریف میارد از این کل دیدن میکند. یک جهان تاثیرات خیلی خوب و زیبا از ناتکراری یک گوشه دیار تاجیکستان را با خود میگیرد و حلاوت نیز میبرد. ظاهراً طور معلوم می شود آب کولی پریان تا چند متر پایان رفته است. اهل گروه کنار کل میانی درختان را مکان استراحت و تناول خوراک نصف روزی انتخاب کردند. این مکان هم گویا مخصوص برای همین باشد که اینجا در برابر موافق بودن برای استراحت در سایه درختانش اینچنین نمای خوبی از آن به کولی پریان گشوده می شد. در یک لحظه همراهانمان برای دم کردن چای با گیاهای کوهی و آماده ساختن شربت خوش بالای علو آب ماندند. دسترخوان و کریمت‌ها را پهن کردیم و اکنون همگان سر یک دسترخوان جمع آمده صحبتمان گرم شد. ما از نقطه آغاز خط‌سیرمان نزدیکی 10 کیلومتر راه را پیاده طی کرده تا به کولی پریان آمدیم. باید گفت خط‌سیر ما از بلندی 1500 متر از سطح بحر سر شده بود. کولی پریان در بلندی 2100 متر از سطح بحر قرار داشته به وادی حصار داخل می شود. کولی مذکور از آب دریاهای چپدره و قدمتاش سیراب می شوند. باد و هوا بسیار خوب است. راستی در اول فکر داشتیم باران میبارد، لیک خوشبختانه این طور نشد. در حال حاضر خواهشمندان آمدن به کولی پریان زیاد است، اما نه برای یک روز، چون خط‌سیر امروزه ما. برای آنکه در یک روز آمدن و رفتن پیاده قریب 20 کیلومتر راه را طی کردن در کار. این مسافه و آن هم با چنین راه‌های سنگین برای بسیاری ها خیلی دشوار است. باید گویم که تنها امسال من 5 گروه سیاحان را به کولی پریان آورده ام و هر مراتبه آمدن ما با هم پرتاب‌ها را جمع می‌کنیم. از فرصت استفاده برده به همه آنهایی که دوستدار طبیعت هستند و به سیاحت می‌برایند مراجعت می‌نمایم که هنگام سیاحت خود پرتاب نپرتایند. واقعاً هم در این برابر باعث تاکید است که با رشد ساحه سیاحی در کشور آمد و رفت سیاحان به مکانهای سیاحی نیز افزایش یافته است. البته این خوب است، ولی بهتر می بود که همزمان طبیعت موضع سیاحی حفظ کرده شده مهمانان پرتاب‌های خود را هر کجای راست آمد نپرتایند. اگر پرتاب‌های دیگران را غن کرده هم نتوانند، حداقل باز پرتاب خود را علاوه نکنند. سیاحت ما پیش از همه اکولوژی است و جهت غمخواری به طبیعت دیار و پاکیزه نگاه داشتن موضع سیاحی پرتاب‌های خود و پرتاب‌های دیگری موجوده را جمع کرده قسمی را با خود گرفتیم و قسم دیگر را برای جوشاندن آب استفاده کردیم. الهام اینک مراتبه سیوم است که به کولی پریان می آید، زیرا واقعا هم شیفته منظره دلچسب کولی پریان گردیده است. امروز به سیاحت کولی پریان آمدیم همراه سیاحان داخلی و خارجی. کولی پریان در دره قرطاق جایگیر است. ما باری چند سیوم است که به این کل به تماشای این کل می‌بیاییم. به سیاحت این کل سال گذشته هم آمده بودیم. این سال بار اول است به اینجا به سیاحت آمده ایستادیم و کولی پریان یکی از کل‌های شناخته و نمایانی بین سیاحان داخلی و خارجی می باشد. این کل به حد در موضع زیبا منظر قرطاق جایگیر است. طبیعتی به خود خاص دارد. در آینده با ما نیت داریم نصیب باشد با به اینجا به سیاحت می بیایم، برای اون است که هر سال طبیعت این کل خیلی هر سال دیگرگون شده ایستاده است و این سال ما نسبتا هم به تیر ماه زرین به اینجا تشریف آوردیم.
و چنونه که در نوار معلوم است میبینید طبیعت اینجا خیلی زیبا است. рӯз аллакай аз нисф гузашта буд ва акнун мебоист ки торик нашуда боз ба душанбе баргардем, зеро танҳо то ба назди нақлиётамон рафтан қариб 10 километр роҳи омадаро боз тай кардан лозим аст. ҳама даста ҷамъона лавозимоти худро ғундошта барои гирифтани расми хотиравӣ дар соҳили кӯли Париён ҷамъ омадем. аз чеҳраи ҳамагон маълум мешуд ки сайёҳати имрӯза барояшон писанд омадааст ва дербоз ин хотира дар ёдашон хоҳад монд. биандагони азиз, агар мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва таъби хуш барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед, пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри табиати заррини Тирамоҳ ва кӯлҳои дилфиреби диёр раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред.